چطورید بچه اومدیم با فرست ایمپرشن بازی گراویتی راش. یه بازی که جادوییه، خیلی یونیکه، ولی یونیکی نیستش که بگی صرفاً یونیکه، چیز دیگه ای نداره، اون جادوی خودش رو نداره، نمیتونه فضای درستابی، داستان درستابی، روایت درستابی داشته باشه و توی پکیج خودش خیلی چیزهای خوبی رو ارائه میده که بخواد تبدیل به یک اثر کلاسیک بشه. اگه بازی رو تجربه نکردید به خاطر شکل روایتی که داره و تمام چیزایی که به نتیجه میرسونه توی داستان خودش یا نمیرسونه که تو نسخه 2 اون جوابا رو بده، یه مقدار کلیگویی میکنم. هرچند تو ویدیو مختلف دارم به این قضیه اشاره میکنم که فرست ایمپرشن ها هدفشون کلیگوییه و قرار نیست اونقدر وارد جزئیات بشن، ولی خب کلیگوییه که یهو میبینید راجع به یه فریم دارم نیم ساعت صحبت میکنم. اینجا این اتفاق نمیافته. تمام چیزی که در رابطه با گراویتی راش میخوام بگم همینه. مشخصا اصلا ایرادهای خودشو داره توی میشن ها، توی گیم پلی و یک سری چیزای دیگه، ولی نمیخوام بهش اشاره کنم چون بعضی موقع ها یک سری مخاطبا صرفا دنبال اینن که حداقل یک چیز منفی راجع به اون اثر مد نظر بشنون تا دیگه یک بهونه موجهی پیدا کنن و دیگه سراغش نرن. گراویتی راش چیزی که من 100% به هر کسی پیشنهاد میکنم، تجربه‌ایه که بعد از این همه سال فکر میکنم هنوز هیچ جا تو کل صنعت گیم مشابهش نیست. حتی شاید اتفاقا از اون تجربه‌ای باشه که هرچی کمتر بدید راجبش بهتره، ولی خب دیگه فرست ایمپرشنه. من باید یه سری چیزا رو بگم و سراغ این چیزا میریم. فقط من تو پرانتز چیزی رو بگم، من ذره اتپته اگه زیاد بکنم یا یه سری کلمات رو درست بیان نکنم به خاطر اینکه مثلا امروز وحشتناک حالم بد بود. حالا اوکی اهمیتی هم نداره، یه مقدار الان حالم بهتره. یه بخشی درونم دیوونم میکرد اگر این ویدیو رو امروز رکورد نمیکردم، چون دیروزم می‌خواستم رکورد کنم نتونستم و اینطوری بودم که آقا بذار رکوردش کنم. اوکی تو یک لول معمولی احتمالاً بتونم تلاشم بکنم دیگه. فرست ایمپرشن اونقدر ویدئویی هم نیستش که بگم بررسی دقیق مکانیک ها و مثلا چیزایی که توی اون گیم هست و بعد توجه کنم به تک تک کلماتی که دارم میگم مگر نه منظورم اشتباه میرسونم، که با این حال حالا توضیحات اضافه و یه مقدار خارج از اثر این چیزایی که دارم میگم، ولی آخرش بازم کامنت بگیرم که چقدر ویدیو نامفهومه، چقدر چرت و پرت میگی، ولی خب اهمیتی نداره. گراویتیراش واقعا اثر جذابیه. من یه بار بازی کردم، دراپش کردم و دراپش که کردم رفتم 3-4 تا گیم دیگه زدم، به خاطر اینکه اینطوری بودم شاید من دارم بد بازی میکنم، شاید من اشتباه دارم بازی میکنم یا تایم بدی دارم سراغش میرم که مثلا گیم پلیش اونقدر من نمیگیره و باعث میشه که نخوام تجربه خودم خراب کنم یا برداشت و خاطره بدی از بازی داشته باشم. متاسفانه بالا بریم پایین بیایم گیم پلی میتونه بورینگ بشه به خاطر شکلی که اصلا یه سری انمی‌ها طراحی شدن. تو مثلا میخوای رو زمین فایت بدی، بعد انمی یه ذره بالاتره، بعد چیکار کنی؟ بعد جامپ بزنی، بعد مثلا لگد بزنی، جامپ لگد میزنی نمیشه، نصفش اصلا نمیخوره، آخرش خودتو محدود میکنی که بری روی هوا و یه دونه دایف کیک بزنی که همون یعنی اینجوری که بس دیگه. من آخر گیمم انمی ورایتی ها هی داره انگار بیشتر میشه که از یه جای بعد اون ورایتی ها رو تمام میشه، مثلا اهمیت نداره اوکیه، ولی من هنوز دارم یه حرکتی میزنم و هی سخت‌تر میشه لاک کردن رو انمی چنل. یعنی کنترل بازی به کل، چه کنترل کاراکتر باشه، چه اون شکل عملکرد دوربین باشه، چه کنترلی که روی اون کامبت داری، ایمت، همه این چیزا باشه، امیدوارم تو نسخه 2 بهتر شه، چون با اون شکلی که الان توی این نسخه من میتونستم انمی‌ها رو ترک کنم جهنم بود یه سری جاها تجربه. یعنی بعضی جاها هی تو داری اون دایو دیکشیکر رو میزنی و یه جوری نمیخوری به هدف که اصلا در لحظه به تو فرستریشن میده که فکر نمی‌کنم تجربه به عمدی بوده که مثلا the way developers intended، مثلا کارگردان مد نظرش بوده که یه سری جا همچین اتفاقی واسط بیفته. شاید بشه بهش گفت محدودیت تکنیکالی که بازی داره، به خاطر اینکه من یه سرچ زدم ببینم این قضیه ریمستر بودنه از کجا میاد. اصلا تنها سرچی که زدم همین بود که بفهمم چرا بازی 8 سال پیش ریمستر شده، مشکلی داشته، مثلا چه پروداکشنی داشته. اونقدر چیز خاصی نفهمیدم، یعنی سراغ پروداکشن نرفتم. خدا رو شکر که اتفاقا سرچم بیشتر نشد، چون تمام تلاشم دارم میکنم که این فرست ایمپرشن ها به فرست ایمپرشن بمونه. مشکلی نداشته بازی، ولی در اصل بازی ویتا بوده که ریمستر شده و گادم فرض کن این بازی همینطوری دسترسی کمی بهش هست. حالا نه که مثلا ملت کنسول پلی استیشن 4 و پلی استیشن 5 ندارن ولی خب باز حتی از اینم کمتر بوده، یعنی فقط رو پلی استیشن ویتا بوده که خدا رو شکر رو پلی استیشن 4 اینا اومده و نسخه دوش هم هنوز هست. کاش رو پی سی بیان که بعید میدونم. ملت فقط الان یه بلادبورن میخوان و جز اون گیم دیگه وجود نداره که بخواد بیاد رو پی سی. البته اونقدر محبوب نیستن ولی خب باز در کل اون گراویتی مکانیکی که بازی داره گفتم فکر نمی‌کنم هنوز مشابهش تو کل صنعت گیم باشه. انقدر جذابه که در جا همونو میشه گذاشت توی استیر. کل اون شکل تراورسال و حتی همون کامبتی که میگم تکراری میشه هم به تو میده، انقدر متفاوته، انقدر خاصه. اوکی من اینو بهش نمیگم در بهترین حالت، ترجیح اینه که خودتون نسخه
نسخه اول بازی کنید، ولی میتونید برای اینکه یه تجربه بهتری احتمالاً داشته باشید مثلا یک سامری از نسخه یک ببینید، داستان دیتیل همیشه متوجه بشید از کسی که نسخه 2 رو ترجمه نکرده، چون خیلی جوابا مثل که نسخه 2 داده میشه، بعد برید نسخه 2 رو بازی کنید، مثلا اینکه دسترس‌پذیرتره و گیم پلی خیلی بهتر روش کار شده. مطمئن نیستم، خودم باید برم سراغش. ایرادای بیشتری که میتونم بگیرم و سعی می‌کنم سریع بگیرم ازشون رد شم. ویژوال بعضی جاها میتونه یکم اذیت کنه ولی هنوز جذابه و استایلیشه، اصلا میگم هنوز یه جمه، اصلا ماجیکاله واقعا. بعضی جا اینو نمیشه گفت ایراد، ولی خب میبینی که چطور پتانسیل بیشتری داره که انگار ازش استفاده نمیکنه، انگار رو سوار نشدن که اگه تو دو هم همین باشه ناراحت کننده میشه که فکر نمی‌کنم باشه، امیدوارم نباشه. و یه سری چیزا نسخه یک شکلی محدوده که انگار ستاپ گیمه و حداقل بهترین ستاپ گیمیه که میشه داشت ها، ولی چون شکل میشن ها گیم پلی و یه سری چیزها محدوده، یک سری جاها تداعی میکنه این حس رو، ولی چیزی نیستش که بگم کم داره، کم گذاشتن براش. کاش یکم وایس اکتینگ بیشتر بود. جدا از وایس اکتینگ بعضی جا حس میکردم کاراکترم زیادی احمق بازی در میاره که خب اوکیه، ولی جدا از اون داستان و استوریتلینگ باز اوکیه، با اینکه بیشتر منو هول میداد به سمت اینکه برو نسخه 2 رو بازی کن، برو نسخه 2 رو بازی کن که اون چیزای بزرگ رو کامل متوجه بشی و یک سری چیزا اونطور که باید بهشون جواب داده نمیشه، ولی اذیت هم نمیکنه، اوکیه. ولی خب تو از همون اول که بازی میکنی اینطوری هستش که اوکی این گیم مثلا به این هدف ساخته شده که نسخه 2 در کار هست و خدا رو شکر که هست، کنسل نشده یا مثلا اینجوری نبوده که خب نسخه 1 رو ساختن بنا به دلایل بیزنسی یا هر چیزی از نسخه 2 کلا نیومد. و بازم میگم اینطوری حرفا برداشت نکنید که نسخه 1 کامل نیست، به شدت کامل و فکر شده است، به شکل‌های مختلفی داستان خودش رو روایت میکنه، خب یه سری چیزا خالی میمونه. این که اذیتم میکنه اتفاقا به خاطر اینه که اونقدر جذب شدم که بخوام داستانش رو بفهمم، ببینم چه خبره. میدونی یه دنیای استایلیش که مثلا میگم هر شهری موزیک خودشو داره، اصلا پرزنتیشنی که بازی داره و شکلی که چیزها رو بهشون آیدنتیتی میده که واقعا اوکی. و هر شهر موزیک خودشو داره، بعد بخش آخر مثلا یه نیروی میاد همه شهرها رو زیر کنترل خودش میگیره، یه مدتی که ما نیستیم. الان همه جا یه موزیک داره و حسی که به تو میده در رابطه با کنترل و یک سری چیزا انقدر درسته که باور نکردنیه و شاید حتی متوجه نشید. و میگم اثر تا اونجا که میتونه به کمک چیزهای مختلف این داستان خودش رو روایت میکنه. حالا میخواد یه جا موزیک باشه، یه جا میخواد اون ویژواله باشه، یه جا میخواد ساید کوئستا و اون کانورسیشن هایی که با مردم عادی دارید باشه و خیلی این چیزا رو کنار هم قرار بدید ریز ریز، از اون پیچیدگی که داره یک سری جاها اصلا کلیتش جذابه، کلیت داستان خیلی جذابه و این قضیه فضا زمان دارکنس و میدونم همه چی توی اون کلیت خودش جذابیت داره، پیچیدگی خودش هم میتونه بده با چیزایی که طرح میشه و خواهد شد. ولی میگم اگه مثلا بخواد اذیتتون کنه فقط در همین حده که من باید برم نسخه 2 مثلا چیزی رو بفهمم که خب تو به نسبت اینکه نسخه 2 چطوری جواب میدن شاید ارزش نسخه 1 رو یه مقدار کمتر کنه دیگه. میگم ولی اوکی، من اصلا تمام اون چیزایی که توی نسخه 1 هم در آورده بود دوست داشتم. اگه نسخه 2 همه چی هم بد در بیاره اینطوری هم که اوکی، من پتانسیلای کار تو رو میبینم، یعنی من میبینم که چقدر باحال میتونی با یک سری کانسپت ها و چیزها بازی کنی، چه اون فراموشیه باشه، چه ناخودآگاه باشه، تمای سایکولوژی و خدا و فضا زمان و همه چی تو خودت بذاری و حالش رو ببری. یه چیز کوچیکی که نوشتم گالری مود تا اونجا که میشد ایلاستریشن های مختلف داشت که خودش همیشه به نظرم جای توجه و اشاره داره. یه چیزی هم که دیگه نوشتم یک سری کوالیتی آف لایف هایی داره که نمیدونم چرا نفهمیدم، اصلا تو کل پلیت رو نفهمیدم. مثلا اون بخشای کمیکتوری اگه دستم بخوره و رد کنم میتونم برگردم عقب، ولی اصلا نفهمیدم چون من رفتم به جلو خودم بعد زبدر میزنم و به ذهنم نرسید. اصلا نمیدونم چرا، نمیدونم واقعا چرا، اصلا تست نکردم، اصلا بازی بهم گفت من تست نکردم، نمیدونم و حیفه. ولی حالا که این آپشن رو بازی داشت قطعا هر جای دیگه تو هر بازی دیگه نباشه این آپشن میره تو مخم، چون من بازی ویژوال نوئلی کم بازی کردم، بازیایی که مثلا حالت کمیکتوری داستانش روایت کنه من بزنم بره جلو ببینم میتونم برگردم عقب یا نه. حالا اصلا نه کمیکتوری، خب اصلا هر چیز دیگه تو مثلا یه جوریه که دیالوگ داری میری جلو یه چیزی دستت سری میخوره، اوکی من میخوام یه دونه بزنم برگردم عقب، چرا که نه باید بتونم این کارو بکنم. تازه بازی تو که مدرن تره چرا نتونم این کارو بکنم. الان که مثلا یه همچین چیزی رو دیدم نمیدونم چرا اونقدر بهش توجه نکرده بودم، ولی مثلا یه سری چیزا میره بیشتر میره تو مخم یا برام چیز سر میشه ای ولی که مثلا به همچین چیز ریزی توجه کردی و میگم اصلا اسمش روشه کوالیتی آف لایف رو توی خود جا دادی. گراویتی روش 100% اثر کلاسیکه، 100% ریکامند میکنم. یه نسخه 2 هم داره که بعد سراغش برم ببینم اونجا چقدر اثر عزیزتر و بهتر میشه برام، ولی نکتهش همینه دوست دارم بیشتر راجع به سری گراویتی راشی چه نسخه 1 باشه چه نسخه 2 بعد از تجربه کاملش صحبت کنم. بهترین تعریفی که میتونم بهش بدم اینه که اثر فقط توی اون بازه زمانی که اومد یک چیز خاص نبوده، میشه گفت میتونه جزو اون اثرهای آل تایم
تایمی باشه که هر موقع میری سراغش ازش لذت میبری و هست هم به نظرم. یک سری جا قطعا آزار و اذیت‌های خودشو داره که بیای بگی نه 10 از 10 نیست، 9 از 10 نیست این حرفا، ولی خب چیزهایی هستش که اصلا تو میگم مشابهش رو مثلا بخوای پیدا کنی که بگی فلان چیز بهتر انجام داده، فقط نسخه 2 خودشه. در نهایت تجربه این بازی برای من چیز اوکی بود. وقتی تمامش کردم قشنگ فکر کنم چندین ساعت فقط خوشحال بودم از اینکه من تونستم تجربه گرافیتی راش 1 رو هم داشته باشم و ایول بالاخره من بعد از این همه مدت این گیم رو رفتم و ارزش تجربه این بازی بهتر از صدها تجربه مدیوکر دیگه است. همین چیز دیگه نمیمونه. شما بازی رو تجربه کرده بودید یا بعد از این ویدیو میخواید برید تجربه کنید؟ نظر شما راجع به بازی چطوریه؟ چه تصورایی نسبت بهش داشتید؟ به صورت خلاصه کامنت فراموش نشه و همین چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.